ولی اومده یه حالت شاد داده بچه. ترانه ای که استاد ساروان عزیز خون، یعنی واقعا تو بر شعر میرفتی اشک از چشات میومد. او آ مولا محمد بچه. من از خیلی هی واتس اپ منم از پی ایکس پای خیلی خوش اومدید به چنل یوتیوب لالو پاشاتون. اینجا مدیا اتحاد تمامی فارسی زبان دنیا سر کجا که مرز کشید بیایید و پل بزنید. توی یکی از ویژه برنامه های عید نوروز کشور تاجیکستان یکی دو تا از خواننده های تاجیکستانی، حالا اسمشون الان من میگم، آقای اجمل خانم فرنگیز و کوان مصطفی عزیزیار، ترانه بیا که بریم به مزار ملا محمد جان، سیل گل لال زار با ما دل بر جان، از استاد ساروان خوندن. بریم ببینیم که چجوری خوندن، آیا در شأن آقای استاد ساروان خوندند یا نه. خدا رحمت کن استاد ساروان و جنت فردوس نصیبش باشد که بعد از این همه سال باز هم همه مردم دوستش دارن، به یادش میخوانند. قبل اینکه این موزیکو بشنوید لطفا کانال من سابسکرایب کنید، زنگولی برداشتم روشن کنید، ویدیو رو هم لایک و کامنت کنید، آیدی اینستاگرام هم بالا میاد اونجا هم منو فالو کنید. بریم ببینیم که این خواننده ها چه کار کردن. Are you ready؟ چه طبیعت قشنگی داره بچه تاجیکستان. حالا نمیدونم این طبیعت رو از خود تاجیکستان فیلم برداری کردن. وای وای این زاویه نگاه میکنی میبینی که بچه تو دل صحرا، صحرا و خشکی، ببینی چه سرسبزه. الان این ورش یه حالت کویری داره، دوباره اون ور یه حالت سرسبزی داره. این کجاست؟ این تاجیکستان، اگر تاجیکستانه که ما زود پرواز کنیم بیایم اینجا رو بریم بگردیم. بریم دوباره لاله ها رو نگاه، این بافت قدیمی. و یه نکته هم که داره، الان شما اینجا دقت کنید، این خونه های خشتگیلی اصولا ما میبینیم قهوه‌ای رنگ هم، ولی اینجا سفید رنگ. نمیدونم چجور خاکی داره کشور تاجیکستان. و آیا این ویدیو ما رو حال حاضر، یعنی روی حالت به قولی بهار تاجیکستان، شروع بهار و نوروز تاجیکستان کیه؟ من نمیدونم، شاید هم اصلا افغانستان باشه، من نمیدونم. بریم ادامه. شب میلاد من روز بهار است. اومده پا تغییر داده، پا اگه اینجوری در نظر بگیری کلن ترانه استاد ساروان عزیز رو تغییر داده و به اسم خودش در آورده. فقط من نمیدونم چرا اینجا مثلا از استاد ساروان عزیز خودش اسم نورده که مثلا مثل اورجینال ویدیو یا موزیک از استاد ساروانه. بریم ادامه. چراغان کوچه بازار مزار است، چراغان کوچه بازار مزار است، زخیل مستمندان فقیرش. ولی اومده یه حالت شاد داده بچه. ترانه ای که استاد ساروان عزیز خوند، یعنی واقعا تو بر شعر میرفتی اشک از چشات میومد. یه جور غم و غصه رو آورده بود توی صداش استاد ساروان که گریت، یعنی واقعا گریت میگیره. فکر کنم ویدیویی هم که من ریاکشن رفتم به استاد ساروان که این ترانه رو خوند، واقعا اشکام در اومد، واقعا اشکام در اومد. و حالا اینا اومدن یه حالت شاد خوندن. و شاد چرا خوندن؟ به خاطر اینکه حالا عید بوده که گفتن حالا دل مردم شاد کن. ببینید سخی جان بی رو بار است، با دربار سخی جان بی رو بار است، یا که بریم با مزار ملا محمد جان. ملا محمد بچه، من از خیلی پرسیدم منظور از ملا محمد جان کی بودش؟ پادشاه اون زمان بوده که حالا ملا محمد بهش میگفتن، یا یک انسان خوب و مهربان نیکخواهی بوده که حالا به ملا محمد معروف بوده؟ خیلی ها جواب دادن ولی پیچیده شد، یکی یه چی میگفت یکی یه چی دیگه میگفت که من واقعا قاطی کردم نفهمیدم اصلا اصل داستان چیه. حالا شما اصل داستان رو بگین که ملا محمد جان که بوده. بریم دارم. اندر مزار علی منشای من
الان اینجور هم که مشخصه که لبخونی دارن میکنن، لبخونی میکنن و موزیک زنده نیست. و اینجا نمیشه حضرت علی، نمیدونم این یک مسجدی توی تاجیکستان که روش نمیشه حضرت علی، یا بارگاه حضرت علی توی کوفه یا کربلا یا مکه، نمیدونم کجا. این حالا به من بگید، این حتما به من بگید. ایشا خب مشخصه، فکرم تاجیکستان خیلی به شهری که رنگ و با رنگ ساخته اوناش معروفه، حالا فکرم ایشا هم تاجیکستان باشه. بریم دامه. بچه این خواننده آقا من نمی‌شناسمش کیه، به من بگید که کیه، خواننده معروفی است یا نیست. چقدر دوست داشتم مثلا یه خواننده معروف مثل فرهمند کریموف همراه می اومد، اینا همراهشون همخونی میکرد، چقدر جذاب میشد. حالا نمیدونم، شاید هم این ویژه برنامه توی تاجیکستان نباشه، شاید توی ازبکستان باشه که هم یک مثلا یه هنرمندای از افغانستان بیان، هم یه هنرمندای تاجیکستان، جای هنرمندان ایرانی هم خالی. بریم ادامه. او او برو با یار بگو یار دوما، او گل نرگس خریدار دوما، برو به یار بگو که یار تو آمد، گل یار خرید یار خریدار تو آمد. یه چیزی توی مایا گفت، من توی بر چهرش بودم، اصلا یه آرایش و یک لباس بسیار زیبایی پوشیدی که با بک‌گراند خودش که عکس مسجد سبز رنگ بود هماهنگ شده. و یه چیزی هم که اینجا انداخته رو پیشونش، من اینو توی فارسی زبونا تا حالا ندیده بودم، ولی توی هندوستان دیده بودم، ولی توی بعضی از لباس‌های سنتی تاجیکستان دیده بودم که همچی چیزی میندازن، نگین میندازن روی سرشون، نمیدونم اسمش چیه. اینو حتما به من بگید که اسمش چیه، و آیا باید مثلا جنس مرغوب مثلا طلا، نقره یا یه گوهر، یه نگین خاص داشته باشه، یا فقط یه شکل و شمایلی داشته باشه. اینو باز به من حتما بگید. بریم ادامه. خدا رحمت کنه استاد ساروانو، خدا رحمت کنه استاد ساروانو. بچه واقعا باید بهش فاتحه داد. همینجا فاتحه میدیم به استاد ساروان عزیز، خدا رحمتش کنه. حتما بهش فاتحه بخونید که روحش شاد باشه، که 100% روحش شاد هست. اصلا یه هنرمندایی بودن عجیب و غریب، نمیدونیم این چجوری این ترانه‌هاشون بعد از این همه سال ماندگار جاوید مانده، چه سری توی صداشون بوده، چه غمی توی صداشون بوده که تنوزه که هنوزه هر ترانه مشابه به ترانه خودشون گوش میدیم، اصلا به وجد میای افتضاح. بریم. مزار ملا محمد جان، به نظر من که خوب میخونن، خوب میخونن، ولی چون که ما این ترانه مثلا ترانه، یه ترانه ریاکشن کردم از آهنگ لیلی لیلی جان استاد احمدزاده که خانم دولتوا خوندش، چون لیلی لیلی شاد بود این ترانه هم شاد خوند خانم دولت، به قول یه شورای سازگار بود به گوشمون، ولی چون این یک ترانه بود که استاد ساروان غمگین خوند ولی این ترانه شاد شده، درست نمیتونم من نظر تخصصی بدم. ببخشید یه مشکل فنی پیش آمد، یک عدد مشکل داشتم میگفتم درست نمیتونم نظر فنی بدم. شما که بیشتر موسیقی میدین به من حتما نظرتون رو بگید که آیا خوب خوانده است یا خیر. بریم ادامه. اینم به افتخار شما همزبانای عزیز، امیدوارم که به عنوان عیدی نوروز تونسته باشم دلتون رو شاد کرده باشم و خوشتون اومده باشه. بالاخره نوروز سال نو شده، باید دلمون شاد باشه، چرا غمگین باشیم، باید دلمون شاد باشه، انتظار شادی هم داشته باشیم. بریم دارم.
خب دوستان عزیز، این بود از ویدیو امروز ما، ترانه ملا محمد جان از که ترانه اصلیش از استاد ساروانه و اینها حالا اومدن سمپلش کردن. حالا شما هم نظرتونو راجع به این موزیک بنویسید که آیا خوب خوانده اند یا خوب نخوانده اند و اطلاعات بیشتری دارن نسبت به این ترانه، بگین که به بار اطلاعاتی من افزوش. اگر از این ویدیو خوشتون اومد لطفاً کانال من سابسکرایب کنید، اون زنگولی بغلش هم روشن کنید، ویدیو رو هم لایک و کامنت کنید، آیدی اینستاگرام من بالا میاد، اونجا منو فالو کنید. من از این زیباتون بسیار دوستتون دارم. کچیو لیتر.